گاه مادر یک زمان است مثل اوقات پرستش، گاه مادر یک مکان است مثل وطن و سرزمین. مادر روزت مبارک باد. مهمان های ما در این بخش جناب دکتر غزل شریفی ماهر هستند، متخصص دهان و دندان، و همچنان خانم شبنم نظری، خانم فعال و ورزشکار، که شاید شما با چهرهشان آشنا باشین. سلام به شما دکتر صاحب، سلام به شما، صبحتان بخیر، خوش آمدین. سلام به شما مقبول اکا که خوردرک دیگه هیچ فکرش طرف ما نیست، خوش آمدین شما در دنیای خود غرق است. این طرف و طرف خوب به دقت نیمونه ایم ولی ایران مونده که کجا آمده. سلام بان شبنم، صبحتان بخیر، روز مادر براتون مبارک. سلام به شما و سلام به همه بیننده شما و من به نوبه خود میخوام که واقعا از صمیم قلب روز مادر را به تمام مادرای جهان و به مادر جان خودم تبریک بگم. سلامت باشین دکتر صاحب، خوش آمدین، صبحتان بخیر. امروز روز مادر تبریکی دادین بر مادر جانتان یا نه؟ و ما هم روز مادر برتان تبریکی میگیم. زنده باشین، تشکر. سلام خدمت شما، سلام خدمت همکارای عزیز و همچنان یک سلام گرم خدمت هموطنای عزیز. ما روز مادر با استفاده از این موقع خوب میخوایم بر مادرای خود، به مادرم و مادر همسرم، بر هر دویشان تبریک بگویم و دوستتان دارم و همچنان میخوایم برای تمام مادرای عزیز افغانستان و تمام مادرای جهان در هر جایی که هستن روز مادر رو تبریک میگم. زنده باشین. دکتر صاحب غزلمون نینوگک چی شد نامه؟ نینوگک ما خورد اصلا. ما امروز منتظر بودیم که خیر از جای با پالی ما خالی نیسته. نینوگک میای امرای ما فرشتگه که بسیار مقبول دارم امرای خود. بله اینقدر مقبوله کس نامه که چیه؟ سلام نامه که؟ سونم. سونم جان مقبول، بسیار خوش آمدی. و نام برادرت؟ خودش باز بر ما بگه. خوش آمدی. نام چی است؟ الماس؟ الماس مثل الماس آمد همونطور بگه. خب خانم نظریم، تجربه مادر شدن و تجربه از اینکه آدم اولاد داشته باشه یک حس متفاوت است. همیشه شنیدیم و دیدیم تا جایی. شما بر ما بگوین به عنوان یک مادر، یک مادر از اولاد خود در اتر سن چی توقع داره؟ خب میفهمین واقعا که اصلا مادر شدن خودش هم یک نعمت است و ای که آدم آرزو میکنه اولاد میاره و مادر میشه، اما قدر توقعی که ما مادر از اولاد داره، اولاد از مادر خود داره و یعنی احساس گفتن نمیتونم که، ولی اما قدر است که خوب است که مثال ما خودمو درک میکنیم که چقدر مادرای ما سر خودمو زحمت کشیدن و چه قسم زحمت ما را کلان کردن. دیگه جای مادر اصلا هیچ کسی گرفته نمیتونه. دیروز خانه بود و مریم طفلک های همسایه ما آمدن بر خاطر روز مادر از سر کراچی یکم چیز برای مادر خود گرفته بودن، از مکتب کمونطور بر آمده بودن آمده بودن. میخواییم که دکتر صاحب غزل بگویه وقتی که از مکتب مبرامت روز مادر می بود سیاد علاقه من برای چی چیز داشت که بره بگیره و برای اولین نفرم باشه که برای شفی نباشه، غزل باشه، بره برای مادر جان خود بده. و اولین تحفه که گرفتین یادتان است دکتر صاحب؟ بله، یا ما وقتی که روز مادر میشد از یک هفته پیش آمادگی میگرفتم و پیش خود فکر میکردم که چی خوب است. اکثرا در زمانی که ما طفل بودیم، از زمان طفولیت چیزی که بسیار معمول بود در روز مادر و معلم یک کارت بسیار خرد بود، کارتای کلان بود، مگر ما معمولا کارتای بسیار خرد میگرفتیم و یکی دو جمله که به نظر ما جمله بسیار خوب می بود، دوست دارم مادر جان یا روز مادر مبارک باشه، نوشته میکردیم و بر مادر خود میدادیم. من معمولا پیش قدم بودین؟ همیشه در تبریکی؟ همیشه کوشش کردیم که هم به روز پدر هم به روز مادر پیش قدم باشم و به خاطر از اینکه واقعا مادر آدم مثل یک عشق واقعی آدم می باشه. اما تو که مادر اولاد خود دوست داره، اولاد هم همونطور مادر خود دوست می داشته باشه. به او خاطر اولین کس من مطمئن هستم بر مادرم در بین اولادای زیادشان که دارن، الحمدلله ما اولین اولادشان بودیم که برشان تبریک گفتیم، هم در روز مادر و هم در روز زن. بله، اینال یک تعداد کسا که استراحت هستن دیگه، اولین کسا بازم دکتر صاحب غزل هستن که تبریکی گفتن. خب با نظری از خودت هم عین پرسش رو میخوایم مطرح بکنم که خودت چی دوست داشتی که برای مادر عزیزت بگیری ببری؟
قسم که اینا گفتن و در دوران کودکی یگانه چیزی که بسیار مطرح بود همی خب ما بیرون از افغانستان زندگی کردیم، اونجا کلندر می گفتن ما در روسیه زندگی کردیم، دیگه می رفتیم گل می گرفتیم و یک دانه از امو کارت می گرفتیم، بله تبریکی می بود، دیگه می شود از رای مکتب راستن می رفتیم توفی خدا می گرفتیم می آوردیم را پت می کردیم تا که باز می خواستیم که یک سرپرایز شود برای مادر ما دیگه یعنی و راستی که یکانه چیزی را که بسیار خوش دارم که توفه بتام گل است، گل تازه است. پس امروز مریم هم برای تان گل توفه خواد داد، برای خودتان هم میشه که برای مادر و امروز قندولک که اینجا با ما از نماندی کمو دسکاولو شبه کشن دسکاولو ما گفتم که نال مایک میگیره او طرف باز گفتم خراب میشه و سرما قار میکنن سونم. امروز برای مادر جانت روز مادر تبریکی گفتی؟ مکتب میری سونم جان؟ کودکستان میری. کودکستان میری. چند سال از کودکستان میری؟ چند سال هستی؟ دندانای پیش ریش نفتادم مطمئن هستم افسانه خونه است. نه معلوم از خورده است. دکتر سبینال از نگاه تخصص نه امروز از نگاه تخصص نه. خب دکتر صاحب بر ما بگوین که ای که آدم تجربه مادری را به دست میاره، شما هم یک مادر هستین، آیا فکر میکنین که به عنوان یک اولاد خوب همون دوره را که شما اولاد بودین و در خانه بودین قبل از ازدواجتان واقعا نقش یک اولاد خوب بازی کردین بر پدر و مادرتان یا نه؟ خب قسمی که من فکر میکنم نظریاتی که من داشتم پیش از ازدواج و بعد از اینکه مادر شدم بسیار 180 درجه فرق میکنم. واقعا حسی که من اولین بار دخترک خود دیدم بر اولین بار او حس مثل که پیشتر خواهر ما گفتن اصلا اساسا در کلمات قابل از این نیست که آدم او را بگنجانه و او را بگوید بیان بکنه. یک حس بسیار خاص، یک حس واقعا خدایی هست و واقعا این یک معجزه هست که یک خانم اولاددار میشه باز طفل خود میتونه ببینه. مگم به نظر من هیچ وقت یک اولاد نمیتونه که حس در مقابل پدر مادر خصوصا در مقابل مادر خود داشته باشم. مادر بودن تنها یک پروسه فیزیولوژی نیست که یک طفل ولادت بتن، مادر بودن ادا کردن حق یک مادر و دادن محبت به مادر است و این به نظر من به زندگی خانمی که هم وظیفه دار هست و هم مادر هست کلانترین چالش همی هست که کلانترین چالشش شاید همی باشه که کوشش میکنه که هم مخصوصا بعد زندگی ما که هم یک زندگی مسلکی دارم و هم مادر هستم کلانترین چالش همیشه به این بوده که من ببینم چیز کم نباشه برای طفل ما و چیز کم نباشه به مسلک من، به هر دو بخش خواستیم برسم و ایجاد کردن از این توازن و این بالانس یک چالش بسیار کلان بوده برام واقعا. بله پس ما هم می‌خوایم بر دو بخش رسیدگی بکنم، هم به اینجا و هم به او گوشه که رفی جان است. نمی‌خوایم که رفی هم مهمان عزیز ما او هم آزرده شود و توفه خیلی که چیزی که بانو شبنم هم دوست داره برای مریم جان میارم که برایشان تقدیم بکنن. رفی جان پیام ها و گپای خودت هم میشنوام و ای بار دیگر سلنگوری کردم دیگر که کتب کمک نکردیم به خدا. روز مادر به تمام مادر دنیا تبریک میگم. خب گلای ما آماده است دیگر؟ شما خب برای تفلک های قندول شیرین هم خب این همه برای مریم گلای میارم. ای اول بر سونم جان بسیار مقبوله کسی قدرش خوشم آمده نام خدا نظر نشاله خانه رفتین اسفندش خر بزن در تخته دیگه دکتر صبی برای شما روز مادر وقتان تبریک میگم زنده باشین تشکر امی طرف گل سرخ کسی کدم نظر نمی کنم شده یادم خاطر گل سرخ برشادم بار نظری برای شما روز مادر وقتان تبریک میگم و ای هم برای قندولک ما نامش یادم رفت الماس جان الماس خوارش پرسان بکود نامشه. خب دکتر صاحب غزل میخوایم که یک دقیقه وقت داریم پیامتان هم امروز بشنویم. زنده باشین، تشکر از اینکه ما را موقع دادین. ما هم باز هم یک بار دیگه میخوایم روز مادر تبریک بگویم. میخوایم به خانم هایی که هم وظیفه دار هستن و هم مادر هستن از فامیلاشون خواهش بکنم که در قسمت همکاری و اینکه طفلشان در خانه نگهداری شوه که اینا هم از وظیفه خود نمانن و هم از اینکه خودشان چون میخواین مادر خوب باشن امرایشان همکاری خانواده ها باشه که انشالله هم در کار وظیفه خود موفق باشن در مسلک خود و هم بتونن یک مادر خوب باشن. سلامت باشین، تشکر از شما، لطف کردین تشریف آوردین، از شما قندولکو هم تشکر. خب میریم وقفه میگیریم، پس از وقفه هم برمیگردیم در ادامه برنامه.